به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام و وقتتان بخیر. به یکی از ویدیوهای دیگر از این کانال خوش آمدید. توجه کنید به چند رویداد کوتاه خبری که تازه به دسترس ما قرار گرفت. منابع در ولایت فاریاب میگویند کامر جنگلات طالبان در ولسوالی قیصار این ولایت توسط افراد ناشناس کشته شده است. منابع شش جوزا بر روزنامه اشرصاب میگویند که این فرد غلام رسول نام داشت و جسدش روز گذشته در روستای خواجه کنتی ولسوالی قیصار پیدا شده است. مقام های طالبان در فاریاب با تایید این خبر میگویند تاکنون انگیزه قتل روشن نیست، اما تحقیقات آنان برای شناسایی عاملان قتل آغاز شده است. احمد وعیدی وزیر امور داخلی جمهوری اسلامی ایران از تشکیل سازمان برای مدیریت بهتر مهاجران از جمله اتباع افغانستان خبر داده است. آقای احمدی این سخنان را روز جمعه در گفتگو با خبرگزاری ایرنا بیان کرده است. او خاطر نشان کرده است که منتظر تصویب مجلس شورای اسلامی برای تشکیل این سازمان هستند. احمدی تصریح کرده است بخش زیادی از بحث مربوط به شرایط کنونی افغانستان است و بسیاری از آنها از بیم و حراسی که نسبت به جان خود داشتند به ایران آمدند. به گفته وی بخش هم دچار مشکلهای اقتصادی فراوانی هستند که ناچار شدند به ایران مهاجرت کنند. به باور او پناهجویان افغانستان برای ایران فداکاری کردند و برخی از آنها مصروف کارهای هستند که وزارت خارجه این کشور آن را قبول دارد. در اوج اختلافات میان طالبان و مقامهای دولت ایران بر سر حقابه این کشور از دریای هیرمند، امیرخان متقی سرپرست وزارت امور خارجه طالبان و محمد حسن کاظمی قمی سفیر و نماینده ویژه ایران در امور افغانستان با هم دیدار کردند. حافظ احمد معاون سخنگوی وزارت امور خارجه طالبان شش جوزا در اشتراتیویت دیدار متقی و قمی خبر داده است. این دیدار در وزارت امور خارجه طالبان در کابل انجام شده است. از سوی دیگر در دیدار سرپرست وزارت خارجه طالبان با سفیر پاکستان در افغانستان توافق شده است که یک کمیته مشترک میان بخش کنسول این وزارت و سفارت پاکستان در کابل برای تسهیل تردد اتباع دو کشور ایجاد شود. ضیا احمد تکل معاون سخنگوی وزارت امور خارجه طالبان روز شنبه با نشر تویت دیدار متقی سرپرست وزارت امور خارجه این گروه با عبیدالرحمن نظامی سفیر پاکستان در کابل خبر داده است. او افزوده است که در مورد ایجاد این کمیته و درخواست و اصرار آقای متقی توافق شده است. به گفته وی آقای نظامی در این دیدار خواستار افزایش مدت ویزای دانشجویان پاکستانی که برای تحصیل به افغانستان می آیند نیز شده است. تکل تصریح کرده است که در رابطه به این موضوع امیرخان متقی به سفیر پاکستان اطمینان داده است. این در حالی است که پیش از این پناهجویان افغانستان در پاکستان از روند صدور ویزا و رفتار نظامیان آن کشور شکایت داشتند. منابع محلی در ولایت نیمروز میگویند که در ادامه درگیری ها میان طالبان و مرزبانان ایرانی پل ابریشم برای رفت و آمد بسته شده است. منابع به اشرا صبح میگویند که مرزبانان ایرانی صبح امروز شنبه شش جوزا پل ابریشم را برای رفت و آمد بستند. طالبان و مرزبانان ایرانی امروز دوباره با هم درگیر شدند. واکنش طالبان بعد درگیری مرزی در نیمروز. بدانبال درگیری میان طالبان و مرزبانان جمهوری اسلامی در مناطق مرزی نیمروز، سخنگوی وزارت داخلی طالبان گفت که این گروه خواهان جنگ با همسایه ها نیست. عبدالنافع تکور در نخستین اظهار نظر خود از جانب طالبان در توییت نوشت در این رویداد یک عضو این گروه و یک مرزبان ایرانی کشته شده است. سخنگوی وزارت داخلی طالبان در توییتش افزوده است امروز در مربوطات ولایت نیمروز نیروهای سرحدی ایرانی به طرف افغانستان شلیک کردند که با واکنش متقابل مواجه شدند. به گفته عبدالنافع تکور در این رویداد شمار نیروهای دو طرف زخمی نیز شدند. او افزود موضوع به بزرگان هر دو طرف رسیده و اکنون وضعیت تحت کنترل می باشد. همچنین عنایت الله خوارزمی سخنگوی وزارت دفاع طالبان هم در توییت نیروهای ایرانی را متهم به آغاز شلیک کرده و افزوده که گفتگو راه معقول برای هر مشکلی است. سخنگوی وزارت دفاع طالبان همچنین تاکید کرده است که اقدامات منفی و بهانه‌جویی برای جنگ به نفع هیچ جناحی نیست. پیشتر احمد رضا رادان فرمانده نیروهای انتظامی ایران گفته بود که نیروهای کشورش به هر گونه تعرض مرزی قاطعانه پاسخ خواهند داد و طالبان باید در قبال این عمل نسنجیده خود پاسخگو باشند. به گزارش خبرگزاری تسنیم فرمانده کل نیروی انتظامی ایران دستور قاطعانه لازم به مرزبانان ابلاغ و تاکید کرده که شجاعانه و قاطعانه از مرزها دفاع کنند و به عهد اجازه تعدی و نزدیک شدن به مرز را ندهند. درگیری مرزی میان دو طرف روز شنبه برای چند ساعت ادامه داشته است.
گفته شده که در این درگیری از توپخانه هم استفاده شده، ولی طرف ایرانی استفاده از توپخانه را تکذیب کرده است. اما هشت صبح این گونه گزارش کرده است. توقف درگیری در نیمروز. منابع محلی در ولایت نیمروز از توقف درگیری میان طالبان و مرزبانان ایرانی در این ولایت خبر می‌دهند. منابع میگویند که این درگیری چاشت شنبه 6 ثور میان طالبان و مرزبانان ایرانی پس از آن آغاز شد که نظامیان ایرانی به خاک افغانستان تیراندازی کردند. بر اساس معلومات منابع در اثر این درگیری‌ها یک تن از باشندگان نیمروز کشته و دست کم 10 تن به شمول زنان و کودکان زخم برداشتند. این درگیری پس از نزدیک به 6 ساعت توقف یافته است. در این حال منابع از ولایت نیمروز و روزنامه هشت صبح میگویند که مرزبانان ایرانی با استفاده از آوان و توپهای دیسی خانه‌های مردم ملکی در ولسوالی کنگ و شهر زرنج را هدف قرار دادند. از تخریب شدن منازل مسکونی در ولسوالی کنگ و شهر زرنج گزارش نشده است. تاکنون علت این درگیری‌ها مشخص نیست، اما مرزبانان ایرانی و طالبان یکدیگر را متهم به تیراندازی می‌کنند. و در پایان، افغانستان انترنشنال با نشر ویدیوی از عبدالحمید خراسانی روی برگه فیسبوکش نگاشته است. عبدالحمید خراسانی فرماندار طالبان در شهرستان احمدآبای ولایت پکتیا ویدیویی را در صفحه تویتر خود منتشر کرده و در آن خطاب به جمهوری اسلامی میگوید که اگر به خاک و مردم افغانستان تعرض شود، طالبان با شوق بیشتر از جهاد در مقابل استعمار آمریکا با آنها می جنگد. تشکر از توجهتان. تا درود دیگر و درود.